چشماشون سیاه مطلق بود، مثل دود توی گودال بی‌انتها که انگار روحتو میبلید. حاجی یوسف فریادی کشید و دود سیاه از سینش بیرون زد و همونجا با چشمای باز مرد. هر شب وقتی همه میرفتن در زیر زمین خودش باز میشد و پچ پچ های نامفهوم از توی مسجد میپیچید. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو با آیدی تلگرامی که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستان‌های ترسناک شما هستیم. سلام، اسم من امیررضا هست و 50 سالمه. وقتی که 20 سالم بود از بچگی توی یه روستای قدیمی و دنج تو کرمان به نام روستای شهداد زندگی می‌کردم. شهداد همیشه یه حال و هوای خاصی داشت. انگار یه چیزی توی هواش سبکی می‌کرد. پیرمردای روستا همیشه داستانای عجیبی از جن و نفرین و طلسمای قدیمی میگفتن، ولی کی جدی میگرفت؟ زندگی ما ساده و روستایی بود، ولی همه چی از روزی تغییر کرد که بابای دوستم محمد شروع کرد به ساختن یه مسجد عجیب. بابای محمد که همه بهش میگفتن حاجی یوسف، یه مرد خیلی خوب بود. دستش به جیبش میرفت و انگار هیچ وقت ته نداشت. یه روز که توی قهوه خونه روستا نشسته بودیم، حاجی یوسف بلند شد و با یه لبخند عجیب گفت من یه مسجد میسازم که هیچ کسی مثلشو ندیده باشه. یه مسجد که مردم تا قیامت ازش حرف بزنن. همه تعجب کردن. مسجد توی این روستا، اونم یه چیزی که تا قیامت مردم دربارش حرف بزنن. حاجی یوسف خیلی سر حال و خوشحال بود، اما پدرم وقتی اینو شنید لبش رو جوید و سرش رو تکون داد، انگار که یه چیزی ته دلش بهش میگفت این کار اصلا کار غیر عادی نیست. یه هفته فقط طول کشید. یه مسجد با گنبدای طلایی و بلند، فرشای گرون قیمت، لوسترای با شکوه و یه زیرزمین عجیب که حاجی یوسف اسمشو گذاشته بود حموم عمومی. مردم روستا عقلشون نمیرسید چطور این همه پول و امکانات یه دفعه از زیر زمین سبز شد. اما چیزی که از اون اول عجیب بود شامهای شبونه بود که حاجی یوسف هر شب توی مسجد میداد. غذایی که نمیفهمیدیم از کجا می اومدن. برنجای زعفرونی، گوشتای چرب، خورشتایی که انگار توشون جادو بود. هر کی میخورد انگار دیگه دلش نمیخواست جای دیگه غذا بخوره. هر شب کل روستا سیر میشد، ولی هیچ وقت غذا تموم نمیشد. یه شب من و محمد و چند تا از بچهای روستا بعد از شام جلوی مسجد نشسته بودیم و حرف میزدیم. حسین که همیشه یه جور آدم شکاکی بود با دهن پر گفت بابای محمد این همه پول از کجا میاره؟ هر شب این همه غذا، اونم برای کل روستا. علی هم خندید و یه لقمه بزرگ گرفت و توی دهنش گذاشت و با دهن پر گفت فقط خدا میدونه. همه خندیدیم، ولی ته دلم یه حس عجیبی داشتم. اون شب که رفتم خونه، مامانم با اخم گفت امیر این وقت شب کجا بودی؟ گفتم مسجد بودم مامان، خستم، میخوام بخوابم. مامانم هم گفت یکم حواست به خودت باشه پسرم، این مسجد از وقتی ساخته شده یه چیزیش عجیبه. به روی خودم نیاوردم، ولی حرفای مامانم و اون حسی که ته دلم بود با هم یکی بود. صبح فردا وقتی بیدار شدم هنوز خوابم کامل نپریده بود. یه حس کشش عجیبی داشتم که منو میکشید سمت مسجد. پاهم خودشون راه افتادن. ساعت 7 صبح بود. وقتی رسیدم دم مسجد رفتم که وضو بگیرم، ولی یه صحنه‌ای دیدم که موهای تنم سیخ شد. حاجی یوسف توی شبستان مسجد ایستاده بود، با 2 زن حرف میزد. چادراشون مشکی بود، صورتاشونم با یه چیزی پوشونده بودن، ولی چشماشون یه چیزی داشت که آدمو هیپنوتیزم میکرد. سیاه نبود، سبز نبود، آبی هم نبود، انگار یه نور بنفش عمیق توی چشماشون میدرخشید. یه لحظه حس کردم چشماشون مستقیم توی روح من نفوذ کرده. نمیدونم چی شد، ولی ترسیدم. سری برگشتم و دویدم سمت خونه. اون روز کلاً توی فکر بودم، ولی اون شب مثل همیشه مسجد پر بود از مهمونای شکم سیر. حاجی یوسف با لبخند غذا میکشید و مردم دعا میگفتن و به برکتش اضافه میشد. اما توی ذهن من شکل گرفت. باید میفهمیدم حقیقت چیه.
نصف شب برگشتم مسجد. وقتی همه خوابیدن ساعت 12:30 شب بود. بی صدا از خونه زدم بیرون. شب ساکت تر از همیشه بود. هوا تاریک. رسیدم دم مسجد. در نیمه باز بود. سینم تون تون بالا و پایین میرفت. آروم رفتم تو. هیچ کس نبود. زیر زمین مسجد، اون جایی که حاج یوسف میگفت حموم عمومیه، درش باز بود. از توش یه نور ضعیفی میومد بیرون. نور زرد و قرمز، مثل نور شمعی که تو خونه آدمای عجیب میبینی. صدای پچ پچ میومد. انگار حاج یوسف با چند تا آدم دیگه داشت حرف میزد، اما به یه زبون دیگه. قلبم از جا کنده شد، ولی حس کنجکاوی منو کشون جلو. پله ها رو آروم آروم رفتم پایین. دیدم چیزی که نباید میدیدم. توی اون زیر زمین بابای محمد ایستاده بود، ولی تنها نبود. دور تا دورش یه مشت آدم با لباسای سیاه و هیکلای گنده با شاخهای بلند و قهوه‌ای ایستاده بودن. چهره‌هاشون وحشتناک بود. پشت اونام 20 تا زن با همون چادرای سیاه و چشمای عجیب و خوشگل ایستاده بودن. بی حرکت، ساکت، فقط نگاه میکردن. خواستم فرار کنم، ولی یه دفعه صدایی که انگار از سه چاه می اومد گفت امیر. صدای حاجی یوسف بود. تمام وجودم پر از ترس شده بود و ترس کل بدنمو گرفته بود، به علاوه کنجکاوی. حاجی یوسف توی نور ضعیف آتیش که روی دیوارای زیر زمین میرقصید جلوتر اومد. گفت امیر. صداش یه جوری بود انگار که از یه جای دور می اومد. توی چشماش دیدم یه برق عجیبی بود، نه شبیه چشمای آدمای عادی. یه چیزی توش موج میزد، یه چیز تاریک. با لکنت گفتم حاجی یوسف اینجا چه خبره؟ اینا کی هستن؟ حاجی یوسف یه لبخند زد، یه لبخند که انگار 1000 تا معنی داشت. با همون لحن آروم و سنگینش گفت بالاخره وقتش شد که تو هم بدونی امیر. از بین این همه آدم تو انتخاب شدی. گفتم انتخاب برای چی؟ سکوت کرد. دستشو بالا کرد و با انگشت بین مردای شاخدار و زنای چادری پشت سرش اشاره کرد. گفت اینا همراهان ما هستن امیر. از روز اولی که مسجد ساخته شده اینا بودن. اینا غذایی که هر شب تو و مردم روستا میخوردین از همین جا اومده. برکت ما از همین جاست. اما حالا من وقت زیادی ندارم. تو باید جای منو بگیری، باید راه منو ادامه بدی. مغزم نیمی کشید. داشت چی میگفت؟ تمام اون غذا، اون مهمونی ها، اون همه خیر و برکت از اینجا اومدن. این موجودات عجیب و ترسناک چه ربطی به حاجی یوسف داشتن؟ یکی از اون مردای سیاه پوش و شاخدار یه قدم برداشت. صدای قدمش توی زیر زمین میپیچید. انگار خیلی وزن داشت، اندازه 10 تا آدم. قدش از همه بلندتر بود. چشماش سیاه مطلق بدون مردمک، مثل یه گودال تاریک. با یه صدای گرفته گفت تو انتخاب شدی انسانی. عهد رو بپذیر. خون در خون، عهد در عهد. تمام بدنم قفل شد. ترسیدم. میخواستم فرار کنم، اما نه. من چیزی نمیخوام. حاجی یوسف جلو اومد و دستشو گذاشت روی شونم و گفت امیر، اگه این عهد رو قبول نکنی تو دیگه نمیتونی برگردی. این راه فقط یه طرف است. تو باید انتخاب کنی. امیر، تو جانشین من میشی و این مسجد کلش دست تو میفته و تو هم باید راه منو ادامه بدی. پول زیادی نصیبت میشه در این مسیر، ولی باید آدم خوبی باشی تا آخرش. آخر صداش نرم و آروم بود، ولی توی مکالماتش یه تهدید مخفی بود. احساس کردم زمین دور سرم میچرخه. بعد از اون دایره سیاه که روی زمین کشید، با یه پودر سیاه عجیب یه مایه سفید سیاه درست کرد و یه مایه سفید لزج آورد. بوی عجیبی میدادن. بهم گفت دستتو بکن توش، این تعهد توه. نفس میزدم. مغزم نمیتونست درست فکر کنه. یه حسی بهم میگفت نه نکن، ولی یه چیز دیگه بهم میگفت انجام بده. این کارو باید انجام بدی، ببین چی میشه. آروم دستمو داخل اون مایه فرو بردم. حس عجیبی بود، هم سرد هم گرم. یه چیزی مثل جریان برق که توی انگشتام رد میشد. یه لحظه بعد اون مردای شاخدار همگی دستشونو بردن داخل اون مایه سیاه و منم داخل اون مایه
سفید. دستامونو گذاشتیم وسط اون دایره. یه لحظه بعد یه نور قرمز از وسط دایره بلند شد. یه بوی عجیب، یه بوی شیرین اما تاریک توی فضا پیچید. بعد شعله‌های آتیش دورمون چرخیدن و اون موجودات نره کشیدن و همون لحظه فهمیدم که دیگه من هیچ راه برگشت ندارم. باید همین راهو برم. وقتی دستمو گذاشتم تو اون مایه عجیب، یه حس غریب از نوک انگشتام شروع شد و کم کم به کل بدنم سرایت کرد. انگار یه چیز گرم اما سرد از رگام رد شد و تمام وجودمو گرفت. دست و پاهام بی‌حس شده بود، مثل وقتی که مدت زیادی یه جا نشستی و خون به اعضای بدنت نمیرسه. اون مردای شاخدار با همون چشمای سیاه و گودال مانندشون دستاشونو بردن داخل مایه. درست همون لحظه یه صدای وحشتناک بلند شد. صدای جیغ نبود، صدای فریادم نبود، صدای نالم نبود. یه چیزی فراتر از اینا بود. انگار یه ارتش از اعماق زمین داره نعره میکشه. گوشام سود کشید. یه نور قرمز آبی مثل برق از وسط اون دایره بلند شد. شعله‌های آتیش اطرافشون شروع کردن به پیچ و تاب خوردن. اون زنا با چادرای مشکی یه قدم جلو اومدن و یه جمله زیر لب زمزمه کردن. بعد همه چی تغییر کرد. حاج یوسف یه قدم عقب رفت. نفساش سنگین بود، عرق روی پیشونش نشسته بود. بعد به من نگاه کرد و با یه لبخند خسته‌ای گفت: از این لحظه تو صاحب این مکانی امیر، وارث این عهد. من دیگه باید برم. چشام گرد شد، صدام از گیلوم در نمی اومد. بره یعنی چی بره؟ کجا بره؟ یه لحظه یه چیزی توی ذهنم مرور شد. وارث، من، صاحب اینا چه غلطی کردم؟ دهنمو باز کردم که چیزی بگم، ولی یه دفعه حاج یوسف فریاد کشید. نه از درد، نه از ترس، نه از عصبانیت، از چیزی که توی بدنش بیرون اومد. یه دود سیاه، یه سایه غلیظ از داخل سینش بیرون زد و پیچ و تاب خورد و بدنش یه لحظه سفت شد. بعد انگار بیجون شد و روی زمین افتاد. چشماش باز مونده بود ولی دیگه توش هیچ روحی نبود. حاج یوسف همون لحظه همونجا مرد. من یه قدم از ترس عقب رفتم. به دستای خودم نگاه کردم. حس می‌کردم یه چیزی تو بدنم داره حرکت میکنه. یه چیز جدید، یه چیزی که قبلا نبوده. یکی از اون موجودات شاخدار جلوتر اومد و زانوشو خم کرد و با صدای بم و غیر انسانیش گفت: ارباب جدید، دستورتون چیه؟ قلبم داشت از دهنم میزد بیرون. دستور؟ من چی بهشون بگم؟ خب حس کردم کل کائنات دور سرم میچرخه. از اون شب به بعد من دیگه امیر نبودم. من کسی شده بودم که هیچ وقت نمیخواستم بشم. من هنوز نفهمیدم چه غلطی کردم. همونجا توی اون زیرزمین تاریک با اون موجودات وحشتناک کنار جنازه حاج یوسف که هنوز چشماش باز بود، یه جورایی انگار داشت منو نگاه میکرد ایستاده بودم. انگار روحم از بدنم جدا شده بود و از بیرون به خودم نگاه میکردم. ارباب جدید، دستورتون چیه؟ اون موجودات دوباره این حرفو تکرار کردن. نمیدونستم چی بگم واقعا. مونده بودم. دهنم خشک شده بود. نفس کشیدن برام سخت شده بود. دستامو مشت کردم تا لرزششون معلوم نشه. سعی کردم حرف بزنم ولی صدام گرفته بود. یکی از اون زنای چادری یه قدم جلو گذاشت. چشماش که تنها چیزی بود که از صورتش معلوم بود برق میزد. یه جورایی نه شیطانی نه انسانی، یه چیزی بین اون دوتا. آروم و شمرده گفت: زمان زیادی نداریم، عهد بسته شده. تو حالا ارباب این مکانی، روستا در دستان توه. فقط کافیه فرمان بدی، ما انجامش میدیم. داشتم خفه میشدم. یعنی چی که کل روستا دست منه؟ یعنی از این به بعد من حاج یوسفم و اینا همه کارا رو باید انجام بدم؟ یعنی اون شامای شبونه، اون نعمت‌هایی که ته نداشت، همه به خاطر همینا بوده؟ پامو یه قدم عقب گذاشتم. حس کردم دیگه نمیتونم اونجا بمونم. یه جورایی انگار اون زیر زمین داشت منو خفه میکرد. گفتم: من باید برم، باید فکر کنم. موجودات شاخدار سرشون رو خم کردن و صدای عجیبی از گلوی سیاهشون بیرون اومد. گفتن: تو حالا یکی از مایی انسان، راه برگشت نیست.
با وحشت دویدم سمت پلا و خودم رو کشیدم بالا. در زیر زمین رو محکم پشت سرم بستم. مسجد ساکت و تاریک بود، نه مثل همیشه، ولی یه تاریکی عجیبی داشت. انگار اون دیوارا، اون سقفا زنده بودن، یه حس نامفهومی داشتم. با عجله دویدم بیرون. هوا سرد شده بود، نه اون سردی عادی شبای کویر، یه سردی که تا مغز و استخون نفوذ میکرد، مثل دستای مرده. از مسجد فاصله گرفتم، انگار لحظه بیشتری اونجا میموندم چیزی توی تاریکی میومد سراغم. وقتی رسیدم خونه، مامانم دم در بود، چشماش پر از نگرانی بود. گفت امیر، این وقت شب کجا بودی؟ لبم خوش شده بود، نمیدونستم چی بگم. گفتم مسجد بودم، فقط یکم موندم. مامانم یه لحظه بهم خیره شد، گفت چرا چشمات اینجوریه؟ یه لحظه هول شدم، رفتم سمت آینه کنار حیاط نگاه کردم. چشمام اونا مثل قبل نبودن. مردم مکان یه ذره تغییر کرده بود، یه سایه نازک قرمز دورشون افتاده بود و یه چیزی توشون تاریک‌تر شده بود. به مامانم پشت کردم و گفتم چیزی نیست، فقط خستم، میرم بخوابم. دویدم توی اتاق، درو بستم، دستمو روی صورتم کشیدم. چی کار کرده بودم؟ اون شب تا صبح خوابم نبرد، فقط سقف رو نگاه کردم. به آینه‌ای که حالا سرنوشتم شده بود اون مسجد فکر میکردم و نمیدونستم که تازه کابوس واقعی میخواد شروع بشه. همین جوری که به سقف نگاه میکردم صدای اون موجودات شاخدار تکرار میشد. تو حالا یکی از مایی، انسان، راه برگشتی نیست، تو ارباب این مکانی. چشام میسوخت، انگار توی سرم یه نفر مدام یه چیزی رو حرف میزد و زمزمه میکرد. به یه زبون عجیبی حرف میزد، ولی کلامتشو حس میکردم. صبح که شد، قبل از اینکه مامانم از خواب بیدار بشه، از خونه زدم بیرون و رفتم سمت مسجد. وقتی رسیدم ترسیدم. در مسجد نیمه باز بود، ولی انگار هیچ کس اونجا نبود. من دیشب در رو بسته بودم. آروم رفتم داخل شبستان بزرگ. هوا عجیب تر از همیشه بود. یه بوی عجیبی هم توی هوا بود، یه بوی آشنا، همون بویی که دیشب توی زیرزمین حس کرده بودم. رفتم سمت همون در زیرزمین. یه لحظه مکث کردم و نفس کشیدم و در رو باز کردم. هیچ کی اونجا نبود، فقط سکوت، یه تاریکی که ته نداشت. انگار اصلا اون موجودات، اون اتفاق هیچ وقت وجود نداشته. ولی من میدونستم که اتفاقی نبوده. انگار اونا از قبل برنامه‌ریزی کرده بودن. برگشتم بالا توی مسجد. همه چی عادی به نظر می رسید، اما نه برای من، نه من که حسش می کردم. یه چیزی توی هوا جریان داشت که توی بدنم هم جریان داشت. ظهر که شد، مردم کم کم به مسجد اومدن. چند نفر داشتن از همه میپرسیدن حاجی یوسف کجاست؟ چرا امروز خبری ازش نیست؟ من فقط ساکت نشسته بودم و نگاهشون میکردم. حس کردم دیگه مغزم کار نمیکنه. نمیدونستم چی باید بگم. اون لحظه یکی از پیرمردای روستا که همیشه توی صف اول نماز بود اومد سمت من. گفت امیر، تو دیشب اینجا بودی نه؟ تو حاجی یوسف رو ندیدی؟ کجاست؟ زل زدم توی چشاشو. گفتم نه نمیدونم، من دیشب بعد از شام رفتم خونه. اون پیرمرد یه لحظه توی چشمای من خیره شد، اخم کرد، ولی چیزی نگفت و رفت. چند ساعت بعد خبر مثل بمب توی روستا پیچید. حاج یوسف مرده. میگفتن توی بسترش سکته کرده. میگفتن شب قبل بدون هیچ علائمی خوابید و صبح دیگه بیدار نشده. اما من میدونستم که اون شب توی اون زیرزمین جلوی چشمای خودم مرد. روحش از بدنش جدا شد. هیچ کس نفهمید، هیچ کس حتی شکم نکرد. انگار یه نفرین نامرئی ذهن همه رو شسته بود. بعد از مرگ حاج یوسف مسجد افتاد دست من. مردم میگفتم امیر، تو شاگرد حاج یوسف بودی، تو باید راهشو ادامه بدیم. نمیدونم چی شد، شاید اون چیزی که توی زیرزمین اتفاق افتاد، شاید اون عهد شیطانی، ولی انگار خوبم بود برایم. شامهای مسجد ادامه پیدا کرد. همه چیز بهتر از قبل شد. مردم خوشحال‌تر بودن. غذاها بیشتر شد. نعمت‌ها توی روستا زیاد شده بود. ولی من میدونستم که اینا از کجا میاد. هر شب وقتی همه میرفتن، در زیرزمین رو باز میکردم و میرفتم جای اونا، باهاشون حرف میزدم. حالا هیچ راه فراری نبود. من حالا ارباب این مکان بودم و اون موجودات خدمتگزاران
من بودن. و اگه یه روزی یه نفر دیگه هم درست مثل من وارد این تاریکی بشه و آن روز من دیگه ارباب نخواهم بود. داستان امشبمون هم تموم شد. یادتون نره این ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظرات خودتون رو هم درباره این داستان‌ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. در مسجد تاریک شب رازی نهان شد، شیطان با چشمان بشر خیره نگان شد. در زیر زمین سرد پیمانی سیاه است، وارث از زیر سایه ها بی امان شد. خدا یار و نگهدارتون.